السلام علیکم دوستا. پیشنه ویډیو هم از حواله عروسی، از حواله مشکلات شي، از حواله ناجایزات و ظلم شي کنجگش هم نقل کردم. ایش هم د عروسی رب در کوشش منم که سه موضوع را گپ دیم، سه قسم سختیا و ظلمای که خصوصا د بلی خاتونو مشه اگر نشد دو موضوع شر گپ مگم. مور شما همیشه همی تر شنیده و باور داره د کتابا خوانده، د مجلسا شنیده، کلانا گفته، ملایو گفته که اسلام اول دینه که طلاق را اجازت داده. و یک بلوک دلایل داره. از تمام عمده دلیل شمیه که وقتی دو انسان نمیخواه که قدیگدی خود زندگی تیر کنه، وقتی چلیده نمیتنه، قدیگدی خود گزاره نمیتنه، قدم در قدم را رفته نمیتنه، پیش از این که اونا دیگو نتیجه خطرناک برسه، خودکشی کنه یا یک دیگه خور بکشه، یگویش دیگه خور بکشه، یا بدنامی شنه، یا بیزتی شنه، جنگ شنه، رسوائی شنه، بهتر همیه که در قراری از یک دیگه جدا شنه که نامزدور طلاق اشته. و مگه مبغوض ترین چیز که خداوند عالم از بد شم مایا وہ کہ است طلاق ہے، لیکن طلاق را اجازت داده. امی طلاق بسیار اوقات بلده یک بلوک فیملی انتر لگتاو ممنا نظریه زی طلاق چونکی در شریعت اختیار طلاق در پیش مرتکویا و مرتکو ازی سو استفاده منا. حالانکہ در ٹیم نکاح ملا باقاعدہ داماد رمگا کہ اگر تو 6 ماہ بغیر یگو عذر، بغیر یگو حجت، بغیر یگو دلیل د خاتون خو خرج و مخارج رسنده نتنستی، آٹومیٹک طلاق مشه. امی لفظ آٹومیٹک را شما غور کن بلیشی امی را هر ملا مگا و وقت کی مشکل چیه بز نه امی ملا خود چه می گبره مگا ای ده شریعت ہے. وقت کی یک خاتو 10 سال 12 سال 15 سال خرچ نمیرسه، بس پیش ملا موری مگی ملا صاحب امیر طلاق بدی مگا لا حول ولا قوت. اینین جی کستا ای کلان مشکل ہے، اینین جی کلان مشکل جور مشا کہ ملا خود تو زول روز بسر د وقت نکاح امی گبر گفته و ای گپ شرعی هم استا دیگه. یک بلوک امتر قصه ها هسته که 10 سال 12 سال شده شوی در پاکستان تو تا که در رفته است پیش خاتون خو بسیار در بیننگی خرج اولادای خونه ده 15 سال شده اولادها جوان شده شیرخوره بوده که مرتکه تو تا که ده دیگه خرج رای نکده. خاتون مورد عدالت طلاق میگره، عدالت طلاق میده، لیکن دیگه شوی نمیتنه، اولادها را سنبال نمیتنه، دیگه شوی هم نمیتنه بخاطر ازی که شریعت مگه تا که ملا طلاق نداده طلاق عدالت طلاق حساب نمیشه. و امی تر کیسا قدر شده، امی تر کیسا قدر شده 7 سال در خارج ایک آدم خاتون خورا نظریه عدالت خاتون چی طلاق گرفته 7 سال شده که عدالت مقرر کرده که تو خرج اولادها رو بدی 1 روپیه هم نداده. وقتی که او پاکستان هم ده میخواه دیگه شوی کنه زندگی خور جور کنه یا دا منجی کوشش کرده که دیگه خاتون کنه دیگه شوی کنه، بس مرتکه بریشی جنجال پیدا کرده. یک بلوک خاتونوی که در جامعه ازمو عظیم متاسفانه قدر شده که از افغانستان هم ده شویا اینج از بیکاری، از محیط، از ماحول بد، از اندوالای بد، د هیروین و د چرس و د شیشه و د چی اخته شده. خانه مایا خاتور ٹپنا سامنا را مبرا اگر خاتون مورا کار منه کم خرج خانه میره امو دال و چاول رو غوره گرفته برو مبرا سودامنا دیگه. در این صورت که مرتکه ما خانه نمایا یک ماه بعد که امات سامنای خانه را جمع کده مبرا سودانه خاتون مجبور مشه یگو رقم دا عدالت رابطه نه عدالت اینار طلاق میده. بس خاتون خو لازمی که بس 3 اولاد 4 اولاد از بس چنیه که هم خرج خانه رو بیده، هم کرایه خانه رو بیده، هم بلی بجلی رو بیده، هم بلی گیس بیده، هم بچار اسکول داخل کنه. این نزدیک است شما سیل کن که پورا خاندان درو تباه ہے. بچکی چای اسکول رفتن نمیتونه، نان خوردن نمیتونه،
دیگه دایی معاشره شو بازی وقتی دیگه رمینگر نه بابگون شد استرالیا چی کالاها بریز ناریم نه چی قص پیسر اینه نه چی خوراکا مخرا دیا دمای گریه ممای شما یقین کن یک دنه یتیم از ما فرمایش کرد از نانی خو فرمایش کرده بود نانی شمار گفت که اولاتا نام فلافل رشنده مگه مور فلافل کلاو ما خبر نبودم فلافل د چنده پرسان کدوم مگه د 200 روپیه اینی جامعه یا اینی معاشره یا خاتو رفته د عدالت طلاق گرفته شویشی اور طلاق نه وقتش گومه یا کرتا گومه غیب دایرات د جیله خدا خبر د کراچی د جیله هیڅ معلوم نه نام نشان چې د کجایا عدالت اور طلاق د شویر پابند کده کی خرچی اولاتار وی د ضرورت کی وہ گومه نه صحیح یا نه صحیح نه زید کده خاتون خور طلاق نمی ده خاتون چې رفته د ذریعه عدالت طلاق گرفته اینی قبر ما اسپیشلی عظیم الله صاحبہ خواهش منم که امزی کیس امزی قصه خود دمین جامعه ازمو دمین سوسایتی ازمو بسیار زیاده امیر شما مهربانی کن از علما فتوا بگیرن از مجتهدین فتوا بگیرن که یک دمی صورت کی وقتی که 6 سال 7 سال 8 سال 1 سال 6 ماه 2 ماه 3 ماه 10 ماه این وقت هم شده که خاتون طلاق گرفته در ذریعه عدالت حالی دیگه ملا نکای زور بستانه منه مگه تو از ملا طلاق نگرفتی حالی مرتکا غیبه اما خاتون چیز کار کنه و خاتون میخواه در عزت زندگی کنه دیگه شوی کنه خانوار چی میخواه ورده شوی بیده یا خود چی شوی پیدا کرده یا ایگو کس دیگه بریش شوی پیدا کرده میخواه در عزت و ابرو زندگی کنه اولادای خو سنبال کنه نه لکه اولادایش نشهیش نه لکه اولادایش آوارش نه لکه اولادایش دوست نه لکه خود چی خدا نخواسته فحاشی کنه نه لکه خود چی فاحشه جور شنه یار امی قبر پست کنده مکن امین جی کو اترنیه کی قص کٹا شریعت قص کٹا دین اسلام کی مو ہمیشہ فخر منی مگے ہر مسئلہ حل چ میں دین اسلام موجود ہے اتر خنی کی حل چ نہ باشا مو صداقت نہ منی درو مو درو صداقت نہ منی امیر ما علماء عظم الله یو ول خبر نظر مو عالم درے نہ درے ملا قدر درے از تمام ملا یو ما خواہش منم امی مسائل تمام ملا یو ڈیل من دیگه از تمام شما با خواهش منم امی موضوع فتوا بگیرین امی خاتونو کی درو شوی نمیتونه از عدالت طلاق گرفته یا زود شده یا دیر شده یا کلو دیر شده یا کم دیر شده یا چند هفته شده یا چند ماه شده امی که یک دفعه طلاق از عدالت گرفته لازمی که باقی گپ کیس کده خدا چی قصدیر کیس کده بیلا طلاق گرفته گپ کی ده اینجا رسیده حالی شما مهربانی کی نموره یک راه پیدا کی نمو خاتون اجازت بدین که مو د خرابکاری دیس نزنه امو خاتون مجبور نشنه که خرابکاری کنه بس قنجغه خو سوسایتی را تباه منه قنجغه خو سوسایتی را برباد منه قنجغه خو دمنه معاشره خرابی تیت منه امیر ما از ملایو خواهش منم مهربانی کده امی موضوع را حل شی پیدا کن رشته پیدا هم امیر قد ملایو ملاو شده امی موضوع را بگه امی موضوع خاص را که گو کس که سیاسترو که دا عدالت طلاق گرفته دیگه آدم از بغض درو طلاق نمیده از ضد درو طلاق نمیده یا گومه یا هر موضوع که هسته امیر ملایو که هسته باقاعده طلاق زیره دا هر طریقه شریعت تمشه راه داره حتما راه داره اجی پیش شده مردم کده امو کسایی که آدم داشته شما مهربانی کده راه امزیره پیدا کن امی خاتونو را بیلین یمنا طلاق بورا دیگر شوی کنه اولادای سنبال کنه خودون چی از کارهای چپ جان خود بچاو کنه این موضوع بسیار کلو حل طلب ہے یہ موضوع بسیار زیاد ضروری ہے کہ باید حل شنه دویمنا موضوع هم دمزی تعلق داره امو کسایی که 10 سال شده 12 سال شده خاتون خورا خودون چه بار رفته خاتو کده خات اولاتایش 10 ساله 12 ساله شده 8 ساله 9 ساله شده اونجا رفته پیسه پیدا کده بابیشی اسپای کو کوچ کده سوله کڑم ده سید آباد اولی خریده تاتر اولی خریده اسپای کو کده
حالی ایکا بچارا قانع کده که خاتون تو بسیار بدتمیزه، خاتون تو قد از ما نمیچله، لحاظا مو بچاره میگیرید بریز تو دیگه خاتون تو این دختر طلاق میدی. این دختری بیچاره که یه جنجال هم نکده، هیچ مشکل هم نداره. یک نفسیات را خودشون مطالعه که نه امی دختر که 12 سال شده یک نلغا داره یا نداره، امی شوی میخواه، امی که در خانه شما هم ده پیش شوی هم ده نه، امو محبت امو زندگی قد شوی باید تیر کنی. خبری هم زو هم ده، این خبری زین هم ده که خسر مادر یا قد خسر زندگی کنه. و امی نفسیات را ما مگم، امیر نفسیات را شما سوچ کن که امو باید شویش نزدیک شی باشه که نیه. بس یالی شما تاولی خریدن یه ربانه نکن که تو پای کویی یار از دان ما برو میشه دیگه. مردما چی مشکلات داکومنتری داره، او حالی کوتای خدا دیگو مقام رسیده در مردم درگیش ټک نه که ما این مشکل دارم، مگر تو پای کوی شما پای کویا 11 بجه صبح مرز خواو بالین خودون چه خواو ندارین که مرز خواو بالین پای کویا. حالی یک نه دو نه چندین قصه ما رفتم یا که داماد از بال کوچ کده تا هم ده حالی بیری رو پای کویی مگه گاه شما هم ده پای کو بدین بیری هم ده پای کو بد یار. خو ما خو تمام شما رو میشناسم، من دیگه هم شما رو میشناسم. حالی کم تا هم دین تو بیری رو پای کویی مگی. ما امزی دامتو امزی خسر مادرا امزی خسرا امزنا خواهش نمی که حالی که پیسہ پیدا کردین بیری مادرن میں خواهین ام کونه بیری مطلب چی ظلم کرده. یک دختر از خاتو تیار کردین، یک بچه مو داره بچه اشرم ده بدماشی میگیرین باز مگین تو پای کویی استه ما تور طلاق میدم یا ما نو مادرن زن میخوایم پای کویی هم نمگین یعنی زوریار پای کویی گفتین مگین ما پای دیگه خاتونم بلده بچه خو بچارم راضی منین که بچه تو دیگه خاتون. امی مهربانی کنه می قصد ظلم نکن که نمی ظلم وقتی خبر دارین که قار خدا آمد غضب خدا آمد. خدا از مین سوسایتی یک دنه را چون کده سزا نمیده، او پورا سوسایتی را از خاطر شما دیگرم تمام شد. بلیمزی سوسایتی اگر غضب آمد بس نو غضب تمام موسزد از خاطر شما بیگناه در مخره. صحیح موضوعیه که بعضی بچه که اینجا خاتو کده هم کلو سالا مش 8 سال 9 سال 10 سال 15 سال خارج کی رفته اونجا خوبیار که اوش کده خاتونوی لخشم روش کده گرل فرند مل فرند روز یک دنه د هفته یک دنه یا ماه یک دنه پیدا کده. این خاتو زیاد چه رفته بلده زی خاتو یا گانا تبال رہی نہ کده. حالی ای کبابی خورم راضی کده، ای کبابیش هم کم بدیش ده، خانه پیسہ پیداش ده، کم الماری نوش ده، قالینای نو هم ده، دروازه کلکین ملکین نو جور شده، پرده مرده لگی ده خانه کم پیسہ قدر شده. ای کیش هم مگه بچه او بیری ریلا کو دیگه خاتونی بری تو یکو از تمام شما ما از دیگه کی تمام دختر امی تر آدم مور خانیش دختر میخواه از شما خواهش نم که امی آدم پیشنا خاتون خورشار یلکت امینار خو سوچ کن نه ای کیو دلیل مگه پشت دو نگردین امین ندین امی تر آدم آره که دویم خاتون سویم خاتون منا دختر ندین. بز شما جوانم نی ناجوانین از شما ناجوانا ما خواهش نم که 10 سال 15 سال خاطر د کویټه نگاه کردین د او غریبی او انتظار شم کده قدنان خوش گزاره کده یا گانا خرچه رای نکدین پروف هم ندارین که خرچه رای کدین. اگر حواله کدین پیش حواله والا ثبوت ہے، اگر د بینک رای کدین پیش بینک والا ثبوت ہے، اگر ویسٹرن یونین پیسہ رای کدین خو ویسٹرن یونین والا هم ثبوت پیدا مشه. یک ثبوت هم ندارین د جان خاتو بریش بدماش پیدا نین. اول شما حیثیت خود کرتوکین اگر شما انصاف دارین، اگر شما خوب خاندانین، اگر شما غیرتمند خاندانین، شما بله یک خاتو بدماش پیدا نین، شما رشته فدار جمنین که بچه ما خدستو گزاره نمیتنه یعنی 13 سال 14 سال 15 سال یعنی خرج اولاد تو. اگر او قز مرد اینو قز غیرت دارین کونا خاطوره بلیش ظلم نکن نام کونا خرچایش بدین. خاطور دختر را گرفتین
از دختر تبدیل کدین خاتون تیار کدین یک بچم د بغلش دین آلی خور کس دا آسانی خاتون نه آلی کی اور طلاق میدین امو 14-15 سال خرج خود چی خرج خانه شره خرج اولادای شره امینار خو بیدین او قوما ما از تمام شما خواهش نم امور که امنا که امی قرار درو منا امی که ظلم منا امی ظلم رنا کن شما رو به خدا سوچه خدا بی آوازه مرد پروردگار عالم قسمه که مکافات عمل رما ما دمزی سوسایتی د 2 سال د 3 سال وش کدوم او تر ادمار وش کدوم که دختری دیگه کسر به عزت کده دویمنه سیمنه شاو ارسیز خانه خوری کده با پیغمبر دختری خود چی به عزت ده نامش نمیکرم که بگم تمام شما میشناسین او تر ادمه بده که بله بچای مردم ظلم کده با خدا بچهش کشتش ده از مکافات عمل ترس بخورین از پروردگار عالم ترس بخورین از انجام کاری بد ترس بخورین کاری خوب انجام بد نداره دیگه اینالی انمی سه گباره واپس تکرار منم یک خو انمی اولنا کی ملایو مهربانی کده کوشش کنه امینا کی دا عدالت طلاق گرفته بریم زنا را پیدا کنه که امینا بوره شوی بیتنه یک طلاق کی شرعی باید ایناره بید وقت از عدالت طلاق میگره بس شریعت د مطابق عدالت باید اور طلاق بدیه دوی موضوع کو هم دیات شمنده که دمزی عروسی مربوط بود سیم منظور هم مهربانی کن دیات کو بگیرن خداوند عالم تمام شما را خیر بیده سلامت بشین امیدوارم که همین مشکل حل شنا و از منی سوسائٹی پریشانی و تکلیف ہم کم شنا سلامت بشین